الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر موحد و بزرگوار سوال نمودند که مادر من در وقتی که مرا تولد نمودند روزه خود را خورده اند، شکسته اند. وقتی که حالا میخواهند که روزه قضاگی را دارند، چگونه روزه دارند؟ پی در پی چسبیده 30 روز پی هم، یا که میتوانند که جدا هم دارند. ما میگیم بهترش پی هم است، قضاگی باید پی هم باشد. لیکن الله سبحانه و تعالی به واسطه رسولش به ما خبر داد فاتقوا الله ما استطعتم، یا که خود الله میگه لا یکلف الله نفسا الا وسعها. الله هیچ نفسی را تکلیف نکرده است مگرم به قدر استطاعت خودش. و رسول اکرم صلی الله علیه و آله میگن به قدر استطاعت خود از الله بترسید. یعنی اگر این مادر مثلا سن سالشون کلان باشد، قوی نباشند، هیچ مشکلی ندارد که مثلا هر روز دوشنبه و پنجشنبه هم سنت و هم اجر قضاگی رو میگیرند، یا که یک هفته دارند یک هفته ندارند، برای اینکه باز ضعیف یا مریض‌تر نباشند. و خصوصا در این روزهای زمستان این روزداری است، این روزها روزهای روزداری است. یعنی میتوانند که پی در پی هم دارند و اگر قوی نباشند، ضعیف باشند، یا که یگون مشکلی باشد، جدا داشتن هم جایز است. مثلا یک روز دو روز دارند دیگر روز ندارند، یک روز دارند یک روز ندارند، دو روز دارند دو روز ندارند. یعنی به سلامتی خود نظر بکنند و سلامتی خود را اهمیت دهند و روزه را قضاگیش را دارند.